دولت جانی فرخوری قیصه یک غریب جوان همه خشیدگی غریبی کوی سخته با مردمی توجیکا با هر مردی غریبه کی با وطن شوشیخه ما پتنوی وطنی هرمند میکنیم شمورا مدو میکنیم خدو در پنوش نیگو دورا اکر گوش کنه شمورم قیصه یک غریب جوانا وقتی من خدمم شنیدم با خدو شیدم دیوانا پتنی سیمپاتیشنی وقتی سیفی یوزده میره داد نیو به میره وفو بیچوره دادش میمره مادرش کسری دیل خواهرش باشه سیفی هش خیر روزوشون بگش نگی و بطنه مردم بگذش یکی جای اومد سرش فکری رسیه بیچوره مکتب پرتو فینتی خوب کرد غریبی را غریبی دردی سخته خطون میدونه خی نگون پسم پرید را غریبی گفتن نرزا او برو مرا پردی دمده دوف پسنده سمالوت خمبید نمیدونه بد روسی را یکی من پسنه قبی خدا برکش به تخلص شد یک برادر گفتش قطی کی آمدی کو هم رها دو در پسن میگه کی مجبورم اومدم خدم توقع ندارم دشت دخونه یک پاره اینانی قوقمو برادر موژیکی که دیریف پتنه قطیش بود میداد پتنه چیزی که خدش اوجا دمه خورد کارو باری پتن سوچید لکی خیلی عذاب کشید زد و چشن نگاه کد با پولی زنگیریش جمع شید وقتی او چش زنگ میزنه پتن خندون و دیلزی خی میگه او چا مزیق نیست مجبوری میخنده ایقا میگه او چا کلی نیو و خیری هفته میوم بیلت مگیریفتم در دست هلکو مگیرم تمام او چش خرسن میگه خی میکشم تیلیفونو را او چش خرسن دیجا بچش بگیری شیشتر رو را خی غریبی همی خیلی دویم او بیدی در روانه کی با مجبور میخندی کی زیغ نشه او چا جون با او خیری هفته رنه یک ده سه روز برترک شید بچه آمدی جا او چش اگیری خون دیگر شید تیلیفون در دستی او چش سه روز خونه کدای میگه البته بچه من رای خونه را گم کدای دروازه شونوی میشه و مدروید مردکی دیگه میگه یگون شکته دختر جون کو بکنیگه میگه نه او چا جون اکم خطی و نسای او چش میگه خش رو ببین بوی بچم اومده سای میدرورن یک موشینا میفرورن یک توبوتا میکشویم مدر توبوتا در درون بچهش هل بوتا میبینم مرده بچهش جون میتی یکم پیرم ایوه موی تنم خستک تن دادم با تقدیرم بیچاره دخته دقینه مرگی یکو مادرش ده مرده را گور میکنه فکری بد میاد در سرش میره و در روزای اول میکنه فویشگری بعد میاد فکر میکنه کی کده چه خطاگی ایسه گپی مردم در گوش ایسه خطاگی خودش خود دور میکشم میشه قهرمانی خودکش